الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و افضل صلوات الله و اکمل تسلیماته علی رسوله الذی ارسله بالهدى و دین الحق ابوالقاسم محمد و علی اهل بیته المعصومین سیما بقیت الله فی الارضین. راجع به دیدگاه اهل بیت نسبت به ثروت حلال، راجع به مال حلال. این روایت هم خیلی عجیبه، یعنی برخلاف تصور خیلی از افراده که امام صادق علیه السلام فرمودند روایت در اصول کافی هستش. خیلی خوب دقت بفرمایید این روایت رو. حضرت فرمودن لا خیر فی من لا یحب جمع مال حلال. فرمودن کسی که علاقه به جمع کردن و کسب حلال نداره هیچ خیری در اون نیست. یعنی اهل بیت علیهم السلام خیر رو در کاسب متدین میدیدن. فرمودن کسی که عاطل و باطل میگرده، کسی که معیشت خودش و زن و بچه خودش براش اهمیتی نداره، امام صادق فرمودن هیچ خیری در اون نیست. بعد حضرت ادامه دادن که این مال حلال رو جمع میکنه برای چی؟ فرمودن برای 3 کار. کاسبی که میره دنبال روزی حلال برای 3 برنامه. یکف بهی وجهه. اول اینکه آبروی خودش رو با این ثروت حلال حفظ کنه، دستش رو جلوی این اون دراز نکنه به درخواست و گدایی که آبروی خودش رو ببره، که شخصیت خودش رو خورد کنه. با این نیت میره در مغازه، خدایا من میرم دنبال روزی حلال برای اینکه بتونم یه زندگی آبرومندی داشته باشم. میخوام دختر شوهر بدم، میخوام پسر زن بدم، میخوام چرخ زندگیمو بگردونم و نمیخوام محتاج کسی باشم. حضرت میفرماد خیر در چنین انسانی. آفرین به این انسانی که داره زحمت میکشه نون حلال به دست بیاره که به وسیله اون ثروت آبروی خودش رو حفظ کنه. چون داره در روایت اینایی که زیاد درخواست میکنن از دیگران، دائم میرن تقاضای کمک مالی میکنن، خب این در حقیقت آبروی خودشون رو به حراج میذارن، شخصیت خودشون رو به حراج میذارن. این یه راه مصرف ثروت حلال. یکف بهی وجهه. مطلب دومی که امام علیه السلام فرمودن راجع به جمع ثروت حلال این هستش که یصل بهی رحمه. بره پول جمع بکنه و با این پولی که جمع کرده، با این ثروتی که جمع کرده، در بین بستگانش، اونایی که فقیر هستن، اونایی که اونها هم زحمت کشیدن اما به جایی نرسیده، زندگیش لنگه، بره پول به دست بیاره، با این پول صله رحم کنه. پس معلوم میشه صله رحم فقط تلفن زدن نیست، فقط احوال پرسی کردن نیست، فقط در خانه فامیل رفتن نیست. معلوم میشه که صله رحم معنای گسترده تری داره. اونی که میبینه شخصی مثلا در بین بستگانش وضع مالیش خوب نیست، میره و مشکل او رو حل میکنه، این خودش بزرگترین صله رحم هستش. و راه دیگر خرج ثروت این هستش که انفاق فی سبیل الله بکنه.
حالا بستگان مسئلهش جداست، اما انفاق مسئلهش عامتر، گسترده تر هستش که آدم بدون پول رو کجا خرج کنه. یه بزرگواری در اوائل دوره قاجار، یه شخصی از که از شهرهای استان گیلان رفت نجف برای طلبگی، اما به قدری گرسنگی کشید در نجف که نتونست طاقت بیاره، نتونست بمانه. مجبور شد قسمت عمده از راه رو پیاده برگشت به طرف اصفهان، چون حوزه علمیه اصفهان هم در اون روزگار حوزه معظمی بوده. وقتی برگشت در اصفهان هم وضع مالی چندانی نداشت، مراجعه کرد به یه مدرسه‌ای و یه حجره نموری که مشتری نداشت بین طلبه ها. خادم مدرسه بهش داد، مشغول درس خوندن شد و وضع مالیش هم بسیار خراب. در احوالاتش نوشتن، خودش تعریف میکنه، میگه من گاهی شبا میومدم تو زباله هایی که مردم بیرون میذاشتن میگشتم، یه نون خشکی، چیزی که مردم نمیخواستن در خونه گذاشتن، یه مقداری از هندونه‌ای که باقی مونده تهش رو نتراشیدن. اینجوری زندگی خودم رو گذروندم. بعد میگه تا این که یه روز دیدم که نیاز دارم به این که ازدواج بکنم، حالا پولم ندارم. یه کاسبی تو محل بوده که گاهی ازش جنس نسیه میگرفته، میره با اون کاسب مشورت میکنه که آقا ما میخوایم ازدواج کنیم، پولم نداریم. اون کاسب بهش میگه من یه دختری دارم، منم مثل خودتم، پولی ندارم نه جهاز بدم نه زندگی تو رو اداره بکنم، فقط میتونم این دختر رو بفرستم خونه تو. ازدواج میکنه و بعد از مدتی خانومش میخواست وضع حمل کنه، به شوهرش گفت برو بیرون ببین میتونی یه غذایی یه چیزی پیدا بکنی، من یه قدرتی بگیرم زایمان کنم. گفت باش. اومد بیرون، رفت در اون محلی که قصاب‌های اصفهان بودن، تو آشغال گوشتا داشت میگشت، دید یه دست دل و جیگری که حالا یه قصابی نمیخواسته، خوشش نمیومده، اینو انداخته قاطی آشغالا. برداشت اینو تمیز کرد، گذاشت تو دستمالی که همراش بود، به سمت خونه حرکت کرد. تو راه که داشت میومد از یه خرابه‌ای صدای زوزه یه سگی رو شنید. وارد خرابه شد، دید این سگه چند تا توله به دنیا آورده و گرسنه است، شیر نداره. نشست این جیگر رو خورد کرد، دهان این سگ گذاشت. این سگه یه دمی تکون داد، یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. قرآن میفرماد همه موجودات تسبیح گوی خدا هستند، ولکن لا تفقهون تسبیحهم. معلوم بود از وضع این حیوان که یه دعایی کرده برای این کسی که او رو و بچه‌هاش رو از مرگ نجات داده. برگشت خونه، به خانومش گفت خانم امشبم تحمل کن، درست میشه، خدا گشایش در کارمون ایجاد میکنه. صبح همون روز یه نفر در خانهش رو زد، گفت آقا فلان تاجر در شفت استان گیلان از دنیا رفته، ورثه‌ای هم نداشته، وصیت کرده که همه اموالش رو بیان به نام شما بزنن. گفته این مال شخصی آقای سید محمد باقر شفقیه، هر کار دلش میخواد با این پول انجام بده. خب ببینید سلسله واره، میاد برای خدا یک حیوانی رو بر خودش مقدم میکنه، بعد اون حیوان از خدا چی خواسته، چه دعایی کرده، چه تسبیحی کرده، خدا به دل اون تاجر انداخته، وصیت کرده قبل از اینکه اصلا این کار رو انجام بده. بعد این پول که به دستش رسید چه کرد؟ یه مسجدی در اصفهان ساخت
که دیدید مسجد سید اصفهان، بعضیاتون اون مسجد رو دیدید و اومد خانه‌های زیادی رو در کنار اون مسجد ساخت برای افراد مستمند، برای افراد بی‌بضاعت. وابتغ فیما آتاک الله الدار الاخره. قرآن می‌فرماید که با این پول میتونی خیلی راحت آخرت خودت رو آباد کنی و بسازی. این دستور خداوند متعال به همه ما هستش که ببینید زندگانی این بزرگان رو، ببینید اونهایی که با ثروتشون آخرت خودشون رو آباد کردن، نام نیکی از خودشون به جا گذاشتن، که از تقاضاهایی که انبیا از خدا داشتن این بوده وجعلنی لسان الصدق فی الاخرین. خدایا یه کاری کن که تا روز قیامت مردم نام ما رو به نیکی ببرن، نگن عجب آدم بدی بود، عجب آدم بخیلی بود، این آقا اینقدر پول داشت که اگه میخواست با پولش میتونست مشکل 100 تا خانواده رو حل بکنه، نکرد و از دنیا رفت. خدایا ما رو ببخش و بیامرز تا ما رو نیامرزیدی از این دنیا مبر به رحمتک یا